بهترین انتخاب میان رده بین گوشی‌های سامسونگ گلکسی A35 هستش. یک گوشی با طراحی مشابه پرچمدارها، گوشی که با باتری قدرتمند 5000 میلی آمپر ساعتیش کل روز کناره. چیپستش بی‌نظیره و اختصاصی سامسونگه و ماژولای دوربینش 3 تا لنز داره که بین رقبای هم قیمتش بهترینه. سامسونگ گلکسی A35 از نسل قبل خیلی پیشرفت کرده، بزرگتر شده، طراحیش تخت‌تر شده که حس خیلی خوبی بهت میده. نمایشگر با کیفیت میخوای؟ این گوشی داره. شارژدهی خوب میخوای؟ این گوشی داره. دوربین قابل قبول میخوای؟ این رو هم داره. البته نه مثل پرچمدارها، برای همین میگم دوربینش قابل قبوله. پردازشگرش همون پردازشگر A35 هستش، یعنی اگزینوس 1380. اگه اهل بازی کردنی این گوشی کارو برات در میاره. 1 ساعت کالاف بزنی کلا 14% از شارژ گوشیت کم میشه. خیلی از ویژگی‌های A35 شبیه A54 و حتی شبیه A55 هم هست. اینجاست که انتخاب سخت میشه. حالا این گوشی به درد کیا میخوره؟